سلام، خوش اومدید به یه ویدیو آنباکس دیگه، یه آنباکس خودمونی. امروز اینو می‌خوایم آنباکس کنیم. آنباکس شده است. یعنی خب چی کارش می‌کنیم؟ یه گجت خیلی کوچولوئه. این انگشتمون این و این کوچیکه میره این تو، این به این مدل اینجوری وای میسه و گوشیمونو به این صورت میذاریم اینجا. دستتون خسته نمیشه، با گوشی اینجوری راحت کار میکنید و این سبکم این مدلی هم وای میسه. اینجوری هم میتونید حالا دوباره با گوشی کار کنید. همین یه وسیله، یه گجت خیلی کوچولوئه که 50,000 تومان قیمتش بود. خیلی باحاله. دمتون گرم که نگاه میکنید. خداحافظ.